I need to tell you something. Please listen and try not to panic. You've been in a coma for quite some time. Yes, I know you would like to know how long. I'm afraid it's been 9 years. حالا که 9 سال از انتشار بازی متال گیر سالید فانتوم پین این شاهکار هیدئو کوجیما میگذره، بد نیست فکت های جذاب این بازی رو با هم مرور کنیم، از قسمت های سانسور شده بازی تا اختلافات کوجیما و کنامی. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جذاب درباره بازی متال گیر سالید فانتوم پین. بازیگر کاراکتر کوایت تو بازی یه مدل هلندیه به نام استفانی جوستن. جالبه که بدونین بازیگر کوایت یعنی استفانی جوسن قبل از ضبط قسمت‌های مربوط به خودش طرح نهایی خودش رو ندیده بوده. توضیح خنده‌دار هیدئو کوجیما برای لباس نیمه برهنه کوایت این بود که اون از طریق پوستش نفس میکشه، اما همه اینا برای استفانی جوسن هم غافلگیر کننده بود، چرا که اون قبل اجرای قسمت خودش طراحی نهایی کوایت رو ندیده بود و گفته بود وقتی طرح نهایی کوایت رو دیدم شوکه شدم، اما اون موقع کل داستان رو نمیدونستم، بنابراین نمیتونم بفهمم چرا مردم عصبانی هستن یا میگن که لباسش نامناسبه، اما من ناراحت نیستم. هیدئو کوجیما دایموند داگز یعنی اسم گروه بیگ باس رو با الهام از یکی از آهنگهای دیوید بویی به همین نام انتخاب کرده. کوجیما همچنین از آهنگ The Man Who Sold the World دیوید بویی هم تو بازی استفاده کرده. البته ورژن آهنگی که تو بازی استفاده شده توسط میجیور خونده شده. جالبه که بدونین که کوجیما توی یه توییت گفته که وی به کار رفته تو عنوان متال گیر فانتوم پین به معنی 5 لاتین یعنی شماره 5 بازی نیست، چرا که پیس فاکر قبلا به عنوان قسمت 5 در نظر گرفته شده، بنابراین وی علامت صلح و پیروزیه. همونطور که میدونین در قسمتی از بازی شما با ارتشی از سربازای کودک روبرو میشین. اونایی که فایل های بازی رو بررسی کردن متوجه شدن که در ابتدا کشتن کودکان مجاز بود، اما این کار به شدت امتیاز قهرمانی بازیکن رو کاهش میداد و در نتیجه عملیات های بخش FOB رو محدود میکرد. کشتن بچه ها به طور ناگهانی بازی رو تموم میکرد و پلیرها رو مجبور میکرد تا راههای دیگه ای رو برای مقابله با اونا پیدا کنن. صدای آیدروید بازی از فیلم دارک استار جان کارپنتر الهام گرفته شده. در طول بازی ونم اسنیک از آیدروید برای حرکت در دنیای بازی استفاده میکنه و همچنین دارای یه صدای کامپیوتری زنانه رباتیه. اگرچه این صدا ممکنه استاندارد به نظر برسه، اما در واقع به طور مستقیم تحت تاثیر کمدی علمی تخیلی دارک استار که در سال 1974 منتشر شده به وجود اومده که تو قسمتی از این فیلم یه صدای مشابه وجود داره. با توجه به اینکه کارپنتر خودش طرفدار واقعی بازی‌های ویدیویی، از طرح شکایت علیه شرکت کنامی برای استفاده از ظاهر کاراکتر اصلی فیلمش یعنی فرار از نیویورک برای شخصیت اصلی متال گیر سالید صرف نظر کرد. کنامی همه ارجاعات به هیدئو کوجیما را از بسته بازی حذف کرد. این موضوع اصلا پنهان نیست که هیدئو کوجیما و کنامی در طول تولید بازی متال گیر سالید 5 رابطهشون شکراب بود. مشخصا کنامی از سرعت و هزینه توسعه بازی ناراضی بود. اوضاع به حدی بد شد که با وجود توسعه بازی توسط کوجیما پروداکشنز تمامی اشاره‌ها به شرکت و خود کوجیما به دلیل جدایی غریب الوقوع اون از کنامی از بسته نهایی بازی حذف شد. اوضاع در سال 2015 چند ماه پس از انتشار بازی متال گیر سالید فانتوم پین در مراسم The Game Awards بدتر شد، زمانی که کنامی از حضور کوجیما برای دریافت جایزه جلوگیری کرد که منجر به تأخیر در اعطای جایزه تا سال بعد شد. برخلاف سایر بازی‌های تیراندازی، اگه بازی رو بیشتر با سلاح‌های کشنده بازی کنین، شاخ‌های شما رشد می‌کنن و در نهایت به دیمن اسنیک تبدیل میشین که لکه‌های خون روی بدنتون هرگز پاک نمیشن. حتی اگه دوش بگیرین یا سعی کنین اونا رو تو رودخونه بشورین. باید امتیاز قهرمانی یا همون هرویزم پوینت خودتون رو افزایش بدین تا امتیاز دیمن شما کم بشه. در طول توسعه بازی رشن‌ها یعنی همون بسته‌های بازیابی سلامتی معروف سری متال گیر و همچنین کودک برای تماس با شخصیت‌ها از بازی حذف شدند و به جاش از یه رادیوی معمولی استفاده شد. اما ظاهراً محتواهای حذف شده از بازی نشون میداد که یه کودک معمولی‌تر تو بازی وجود داشت که شباهت زیادی به کودک بازی پیس واکر داشت، اما قبل از انتشار حذف شد. ظاهراً قرار بود که علامت تعجب که یه جورایی امضای سری متال گیر هم از بازی حذف بشه، اما در نهایت این اتفاق نیفتاد، چرا که کوجیما به شدت در نظر داشت که حذفش کنه.
دیوید هیتر، صدا پیشه معروف اسنیک که همه اسنیک رو با اون میشناسن، برای نقش بیگ باس حسابی تلاش کرد، اما به خاطر یه سری از اتفاقات تو بازی متال گیر سالید 5 جای خودش رو به کس دیگه ای داد. مهمترین دلیلش این بود که کوجیما سالها بود که دنبال یه جایگزین برای هیتر در نقش اسنیک میگشت و بالاخره تونست با کیفر سادرلند این کار رو انجام بده. این اتفاق خیلی برای دیوید هیتر و طرفدارای این سری خوشایند نبود. درسته که متال گیر سالید 5 کاتسینای سینماتیک کمی داره، اما با این حال سینماتیک هایی که میبینیم فوق‌العاده هستن و فرقشون با سینماتیک های شماره های قبلی اینه که بدون کات خوردنن و یک پارچه اجرا میشن. اکثر سینماتیک های بازی به جای کات خوردن از یه نمای روون و بدون وقفه استفاده میکنن که یه تجربه بصری غنی‌تر رو ارائه میده و اطمینان میده که ما به عنوان بازیکننده همیشه با ونم اسنیک همراه هستیم. کوجیما در توییترش گفته بود که این ایده از آلفرد هیچکاک و فیلم کلاسیک هیجانیش در سال 1948 یعنی روپ گرفته شده. اون فیلم هم با چندین نمای طولانی فیلم برداری شده و در انتها به طور ماهرانه با هم ادغام شده. دونا برگ صدای دستیار صوتی آیدروید بیگ باس تو بازی متال گیر سالید فانتوم پینه. اون همچنین خواننده بعضی آهنگ‌های سری متال گیر سالید هم هست. شاید جالب باشه که بدونین دونا برگ صدا پیشه شخصیت آنجلا تو بازی سایلنت هیل 2 و کلاودیا وولف تو بازی سایلنت هیل 3 هم هست. یک کاتسین جالب تولد برای بیگ باس تو بازی فانتوم پین وجود داره که اگه در روز تولدی که برای کاراکتر در نظر گرفتیم وارد بازی بشین اتفاق میفته. Happy birthday, may your skies stay blue. Happy birthday to you. کوجیما در مصاحبه‌ای که با رسانه ژاپنی فامیتسو چند سال قبل از انتشار بازی انجام داده بود، فاش کرد که برای شخصیت شرور اسکالفیس اسمی شبیه اسکارفیس گذاشتن. با توجه به اینکه کوجیما عاشق اشاره‌ها و ارجاعات سینمایی اصلاً دور از انتظار نبود. ظاهراً کوجیما هنوز این عادت رو ترک نکرده و تو بازی دف استرندینگ دوباره از اسامی الهام گرفته شده از فیلم‌ها مثل دای هارد من استفاده کرده. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 عنوان جهانباز برتر تاریخ بازی‌های ویدیویی. عنوان استالکر کال آف پریپیت در سال 2010 توسط CGS Game Works برای پلتفرم PC منتشر شده. اگرچه جهان این عنوان از فرانچایز استالکر توی نقشه پیوسته قرار نمیگیره، ولی با این حال حاوی عناصر این ژانر. داستان استالکر توی زمین بایر